چی شده؟ عالیه. قابلمه رو بیاریم. یه دونه سینه مرغ، یه دونه پیاز، یه حبه سیر، یه دونه هویج، یکم هم برای خوشبوتر شدنش رزماری میریزیم، یه قاشق نمک، یه قاشق فلفل، حالا آب، میره برای پختن. خب 2 تا هویج داریم، بعد خلالی خوردشون کنیم. میتونین هویجاتون رو رنده کنین، ولی اگر که میخوان یه پلو مجلسی داشته باشین بهتر اینه که خلالش کنین. خلالاش هم هر چقدر نازک‌تر باشه بهتره. خلالا رو که آماده کردیم میریم تا سرخشون کنیم. مایتابه رو بذارین تا گرم بشه. روغن رو بهش میریزیم، بهش اضافه میکنیم. خب یکم روغن که گرم شد خلالای هویج رو بهش اضافه میکنیم. هویجامون بره برای سرخ شدن. یه چند دقیقه صبر میکنیم تا هویجا نرم بشن. یه 5 دقیقه خوب تفتش بده. نرم که شد این دفعه زرشکا رو بهش اضافه میکنیم. زرشکا رو از قبل چند دقیقه خیس کن. بعد که شستی اونا رو بهش اضافه کن. حالا یکم نمک میزنیم، یه قاشق نمک، یه قاشق فلفل سیاه، یه قاشق هم فلفل پاپریکا میزنیم. یه قاشق غذاخوری هم شکر. هویج گذاشتیم پخت. رنگ و نگاه. برنجمون هم 1 ساعت خیس خورده، بره برای پخت. یه قاشق نمک،
برنجمون پخته شد، مرغم همینطور ریشیشش کردیم. بریم تا تفتش بدیم. یکم روغن میزنیم. یه چند دقیقه تفتش بده. یه قاشق نمک اضافه کن، نصف قاشق هم فلفل. مابقی مواد هم اینجا بهش اضافه کن. یه پیمونم خلال بادوم. برای عطر و بوی بهترم زعفرون دم کرده رو اینجا بهش اضافه میکنیم. رنگش رو نگاه. چه عطر خوبی داره. همه رو میذاریم روی گاز. روغنم بهش میریزیم. میذاریم تا حسابی گرم بشه. حالا یه تیکه نونم برای تدیکش. حالا یه لایه برنج، یه لایه مواد. دوباره یه لایه برنج، لایه هم از موادمون. درشو میذاریم، صبر میکنیم تا نیم ساعت دم بکشه. اینجا رو ببین چه رنگ و بویی داره. خیلی خوشمزه است.